امروز قراره راجع به این صحبت بکنیم که چرا چیزهایی که به دست میاریم رو از دست میدیم. شاید شما هم تجربهش کردین که روی یک چیزی وقت گذاشتید، ذهنتون رو روش گذاشتید، تکنیک های مختلف رو انجام دادید، به دستش آوردید، ولی به محض اینکه به دست آوردید مقدمات نگه داشتنش فراهم نشده و خیلی راحت از دستش دادین. خیلی ها از قانون جذب استفاده میکنن و به خواسته هاشون میرسن، ولی بعد از یک مدتی اون چیزها رو از دست میدن. حالا قراره با همدیگه ببینیم که چه چیزی میشه که این اتفاق میفته. یک نکته مهم، باید بدونیم که این فرایند اصلا چطوری کار میکنه به صورت علمی و بعد بریم به این سوال جواب بدیم که چرا از دست میدیم، چه اتفاقی میفته. قانون جذب میگه ما با افکار و انرژیمون چیزهای مختلفی رو وارد زندگیمون میکنیم. وقتی به یک چیزی فکر میکنیم، روش تمرکز میکنیم، اون رو به سمت خودمون میکشونیمش. اما جذب فقط اولین مرحله است. مهمتر از جذب کردن نگه داشتن چیزهای مختلفه. حالا بیایم ببینیم که چرا بعد از جذب کردن اون چیزها رو از دست میدیم. قراره اینجا چند تا دلیل براتون لیست بکنم و شما خودتون رو توی یکی از اونها پیدا بکنید. اولین و مهمترین دلیل از دست دادن چیزهای مختلف ترس از دست دادن اونهاست. وقتی یه چیزی رو جذب میکنیم ممکنه ناخودآگاه بدون اینکه متوجه بشیم بترسیم که اون رو قرار از دست بدیم و این ترس خودش یک انرژی منفی ایجاد میکنه و باعث میشه که اون چیز رو ما واقعاً در دنیای واقعی از دست بدیم. نکته بعدی عدم آمادگی ذهنی هستش. گاهی وقتها ما آماده داشتن چیزهایی که جذب کردیم نیستیم. مثلا شاید برای خیلیاتون اتفاق افتاده، ممکنه پول خیلی زیادی رو جذب بکنید ولی ذهنیت مدیریت اون پول رو چون ندارید، به همین خاطر اون چیزی که به دست آوردید رو خیلی راحت از دست میدید. 1 سال پیش تقریبا کسی برای من نوشتش که منم اگر این ماشینی که تو سوار میشی رو سوار میشدم تمام مشکلات زندگیم حل میشد. و من براش نوشتم که نه، تو اصلا نمیدونستی که از این ماشین چطوری میتونی درست استفاده بکنی، نه فقط سوار شدن یا از یک جایی به جای دیگه رفتن منظورم بود. منظورم این بود که تو چطوری قراره این ماشین رو به 10 تا ماشین دیگه تبدیل بکنی. چون شما پولتون رو میدین، یک ماشین گرون میخرید، ازش استفاده میکنید و به نسبت ارزش پول شما پایینتر و پایینتر میاد. یعنی شما پولتون رو استفاده کردید و تبدیل به احسنش نکردید. وقتی که آمادگی ذهنی ندارید، مسلما یک پول هنگفتی میدید، یک چیزی تهیه میکنید و بعد پولتون ارزشش رو از دست میده و کمتر میشه. مورد بعدی کمبود اعتماد به نفسه. وقتی که احساس میکنید لایق چیزی که جذب کردید نیستید، به طور ناخودآگاه از دستش میدید و این مسئله ریشه خیلی عمیقی توی باورهای محدود کننده ما داره. خیلی هاتون این رو تجربه کردید که برای مثال وارد یک موقعیت کاری شدید و هی پیش خودتون میگید که من که اصلا واسه اینجا خوب نیستم، من کجا اینجا خیلی آدم‌های بالاتری میان، آدم‌های سطح بالاتری اینجا کار میکنن، اینجا جای من نیست. و همین کمبود اعتماد به نفسه باعث شده که شما واقعا آدمی نباشید که برای این مکان کافی باشید. اولین کاری که من دعوت شدم بهش، خودم درخواست ندادم، دقیقا همینطوری بود. من اصلا باورم نمیشد قراره همچین جایی با همچین آدمایی کار بکنم، برای اینکه اینا خیلی از من بهتر بودن. همیشه این فکر تو ذهنم بود و بعد نشستم با خودم فکر کردم من اگر قراره با این ذهنیت بین این آدم‌ها برم، اونها هم متوجه میشن که من چقدر بی‌اعتماد به نفسم و اونا جایگاه من رو از اون چیزی که هستم هم پایین‌تر میارن. پس کمبود اعتماد به نفسه که از اون چیزهایی هستش که باعث میشه کاراییتون به صفر برسه. چون مغزتون خاموش میشه، مسلماً نمیتونید اون قدری که باید خوب باشید. مورد بعدی عدم پیگیریه. خیلی وقتها ما از تلاش برای نگه داشتن چیزایی که به دست میاریم دست میکشیم. قانون جذب نیاز به ثبات داره و فقط یک بار فکر کردن به یک چیزی کافی نیست. ما باید دائما خودمون رو توی اون فرکانس، تو اون حال خوب قرار بدیم، انرژی مثبتمون رو حفظ بکنیم. حالا
الان که دلایل از دست دادن رو فهمیدین، با هم دیگه صحبت کردیم، بیایم راجع به راهکارهایی صحبت بکنیم که کمک میکنن که چیزهایی که جذب کردید رو نگه دارید. و این بخش ویدیو خیلی مهمه. چرا؟ چون شما ممکنه روی ذهنت کار بکنی و بتونی جذب بکنی و این دلایل رو هم کمرنگ و کمرنگ‌تر بکنی. ولی حالا بیایم ببینیم که چطوری میتونیم نگه داریم اون چیزهایی که به دست میاریم رو. اولین و مهمترین موضوع آگاهانه فکر کردنه. خیلی زیاد راجبش باهاتون صحبت کردم. آگاهانه فکر کردن. باید روی افکارتون کنترل داشته باشید و همیشه به چیزی که میخواین فکر بکنید، نه چیزی که نمیخواین. هر زمانی که ترس یا شک و تردید اومد سراغتون، باید اون رو با افکار مثبت جایگزین بکنید. این یک بایده. خیلی هم میشینن میگن ما نمیتونیم همچین کاری بکنیم، ما نمیتونیم اینجوری فکر بکنیم. ببینید ذات انسان ذات منفی نگریه. ذهن شما برای اینکه منفی فکر بکنه سالیان سال تعلیم دیده و اگر بخواد مثبت فکر بکنه باید انرژی صرف بکنه و ذهن ما دوست نداره انرژی صرف بکنه. پس ماها ذاتاً انسان‌های منفیگرایی هستیم برای اینکه ماها اینجوری بزرگ شدیم، ماها اینجوری تعلیم دیدیم. پس وقتی میگم آگاهانه فکر بکنید، حالا خیلی‌ها میشینن میگن که این روانشناسی زرده، انسان نمیتواند آگاهانه فکر بکند همه مواقع و این حرفای بی پای و اساس و بی خود. اگر نتونید آگاهانه 99% افکارتون رو کنترل بکنید، زندگی رو باختید. افکار شما زندگی شما رو نابود میکنن. این یک اصله. یک مسئله اثبات شده است. یک بحثی هست که بارها و بارها انجامش دادیم. مورد بعدی افزایش اعتماد به نفسه. باید به این باور برسید که لایق چیزی که به دست آوردید هستید. برای این کار بهتون یاد دادم چطوری باورهای محدود کنندتون رو پیدا بکنید. اگر توی یک رابطه عاطفی هستید که شریک زندگیتون یک کمکی از شما بهتره، هی نیایید خودتون رو از بین ببرید که این آدم از من بهتره، اگه این منو ترک بکنه چی؟ این درآمدش از من بالاتره، چرا باید با من بمونه؟ این شرایط زندگیش بهتره، خانواده‌اش بهترن. تو حتما یک چیزی داشتی که این آدم انتخابت کرده. اگر تو محیط کارت احساس میکنی از بقیه پایین‌تری، نمیگم که زیر بغل خودتون هندونه بذارید و اون چیزی که نیستید رو فکر بکنید که هستید، که اونم خوبه، اشکال نداره. یک وقتایی شما واقعا یه چیزی نیستید ولی میتونید خودتون رو پرزنت بکنید. این اصلا اشکالی نداره، خیلی هم خوبه. ولی اگر تو یک موقعیتی قرار گرفتید که اون آدمه از شما یک کمکی بهتره، به این چشم بهش نگاه بکنید که اینجا مکان رشد منه. من اگر بخوام از اون آدمی که قبلا بودم جدا بشم و یک کمکی متفاوت بشم و بهتر بشم، باید رشد بکنم و این فضای رشد منه. پس دائما خودتون رو کوچیک نکنید. نگید اینجا کجا، من کجا، این آدمه کجا، این شرایطی خیلی از من بهتره، موقعیت خیلی از من بهتره. نه، بپذیرید شما یک چیزی داشتید که این دنیا همچین چیزی رو سر راهتون گذاشته. مورد بعدی آمادگی ذهنی و عملیه برای نگه داشتن. باید از نظر ذهنی آماده باشید برای چیزی که جذب کردید. اگر پول زیادی جذب کردید، باید یاد بگیرید چطوری اون رو مدیریت بکنید، چطوری سرمایه گذاری بکنید، چطوری ذهنیت بازتری داشته باشید. مورد بعدی تمرین شکرگزاریه. یکی از بهترین راه‌ها برای نگه داشتن چیزهایی که جذب کردید شکرگزاریه. شکرگزاری اثبات شده هست که باعث میشه انرژی بهتری وارد زندگیتون بشه. من حتما تو ویدیوی بعدی راجع به شکرگزاری باهاتون صحبت میکنم و حتما ببینیدش. حالا با تمام این چیزایی که گفتم میخوام براتون این مثال بزنم. فرض بکنید یک کسی با استفاده از قانون جذب، با استفاده از ذهنش، اصلا این روزا دارم به این فکر میکنم که قانون جذب رو دیگه نگیم، دیگه خیلی قدیمی شده، این ذهن شماست. یک کسی با استفاده از قدرت ذهنش یک شغلی رو جذب کرده، یک شغلی رو پیدا کرده، اما بعد از چند ماه اون شغل از دست میده. چرا؟ فکر میکنید چرا این اتفاق میفته؟ مگه با استفاده از ذهنش اون رو به دست نیاورده بود؟ مگه روش انرژی نذاشته بود؟ چرا از دستش داد؟ چی میشه؟ یکی از دلایلش اینه که بعد از به دست آوردن اون شغله، به جای تمرکز روی موفقیت و رشد توی اون مکان جدید، بیشتر نگران از دست دادنش بوده. یا توی روابط
کسی که شریک زندگی ایدئالش رو جذب میکنه دیگه نمیاد به این فکر بکنه که اگه ترکم بکنه چی، اگه بهم خیانت بکنه چی، اگه منو رها بکنه چی، اگه آبروم جلو بقیه بره چی، اگه بگن حتما این یه مشکلی داشته که یارو ولش کرده چی. تمام این اگرها بعد از به دست آوردن یک چیز خوب توی زندگیتون باعث از دست دادنش میشه. باعث میشه که ذهن شما به جای اینکه دنبال این بره که اون موقعیت رو به بهتر تبدیل بکنه، خودش رو پله پله پایین میاره و ذهنیتش رو یک ذهنیت منفی تبدیل میکنه و همین باعث میشه که اون چیزی که به دست آورده رو از دست بده. گاهی اوقات اون چیزی که جذب کردیم تحت تاثیر محیط اطرافمون و افراد مختلف قرار میگیره. یعنی چی؟ یعنی اینکه محیط منفی و افراد سمی میتونن توانایی این رو دارن که انرژی ما رو تخریب بکنن و باعث بشن که ما اون چیزهایی که به دست آوردیم رو از دست بدیم. اگر افرادی که در اطرافتون وجود دارن مدام منفی نگر هستن و بهتون شک و تردید میدن، انرژی که به شما میدن میتونه شما رو از مسیر موفقیت خارج بکنه. روی آدم‌هایی که انتخاب میکنید و باهاشون وقت میگذرونید خیلی وسواسی باشید. خیلی مهمه که با چه افرادی زمانتون رو میگذرونید. هر چقدر هم که فکر بکنید که معنی نداره و این افراد تأثیری ندارن، واقعا میتونن زندگیتون رو دگرگون بکنن. یه نکته مهم، فقدان رشد و تغییر درونی. هر چقدر که توی زندگی چیزای بیشتری جذب بکنیم به تغییر و رشد بیشتری نیاز داریم. اگر ما به صورت درونی رشد نکنیم و همزمان با جذب چیزهای جدید توی زندگیمون تغییرات رو توی خودمون به وجود نیاریم، به زودی اون چیزها رو از دست میدیم. و گاهی اوقات ممکنه چیزایی رو جذب بکنیم که با ارزش‌ها و باورهای درونی ما هماهنگی ندارن. برای مثال، شاید شما دنبال یک شغل پردرآمد باشید و به دستش هم بیارید، ولی بعد از یک مدتی متوجه بشید که این شغل با ارزش‌های شما همخوانی نداره. وقتی که احساس بکنید که عدم همراستایی اون چیزی که جذب کردید با خود واقعی شما وجود داره، به صورت ناخودآگاه تلاش میکنید که ازش دوری بکنید و در نهایت از دستش میدید. پس اینا از دلایل مهمی هستن، از دلایل اصلی از دست دادنهای ما هستن. هر وقتی که انرژی میذارید و یک چیزی رو وارد زندگیتون میکنید، قبل از به اونجا رسیدن بشینید و با خودتون صادقانه فکر بکنید که من این چند تا مورد اصلی از این لیست رو دارم یا نه. اولیش اعتماد به نفسه. یکی از مهمترین چیزها داشتن اعتماد به نفسه، نترسیدنه. بعد خودتون رو لایق دونستنه که من اگر که به فلان جا رسیدم لیاقتش رو دارم، من ترس از دست دادنش رو ندارم. بهش اینجوری نگاه بکنید که من حتی اگر از دستش بدم همچنان ازش یاد گرفتم، رشد کردم. درسته که زندگی مسابقه نیست، میدان جنگ نیست، ولی متاسفانه خوشبختانه این حقیقت زندگی ما هست. شما توی این دنیا میان که رشد بکنید، که یاد بگیرید. هر آدمی، هر شرایطی، هر موقعیتی که توی زندگی شما میاد و سر راه شما قرار میگیره برای رشد شماست. شاید خیلی دردناک باشه، ولی گاهی اوقات وقتی به یک مرحله از رشد رسیدین، شما نیاز دارید که فراتر برید و آدم‌های قبلی فقط دست و پای شما رو میبندن و به شما اجازه فراتر رفتن و رشد کردن رو نمیدن. گاهی اوقات شما یک کتاب رو تا آخرش خوندین، اگر بخواید چیز بیشتر یاد بگیرید باید سراغ کتاب‌های بعدی برید. پس ببینید که شما جز کدومی که از این دسته هایید و اگر که تا الان چیزی رو به دست آوردید و بعد از دست دادید، برام توی کامنت ها بنویسید که کدومی که از این دلایلی که لیست کردیم دلیل از دست دادن شما بوده.